امشب در 24 نگرانی واشنگتن درباره حمله غافلگیر کننده اسرائیل به ایران بدون هماهنگی با کاخ سفید. جرسلن پست گفته اسرائیل در این حمله احتمالاً تنها نخواهد ماند. مشاور امنیت ملی کاخ سفید در راه ریاض واشنگتن گفته برای عادی‌سازی روابط میان دولت عربستان و اسرائیل تلاش میکنه. نسل جدید پهپادهای نظامی آمریکا با اتکا بر هوش مصنوعی. واشنگتن به دنبال ناوگانی از جنگنده‌های با سرنشین و بی سرنشین. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. با افزایش هشدارهای اسرائیل نسبت به پیشرفت برنامه هسته ایران، حالا بسیاری از تحلیلگران از نگرانی‌های واشنگتن نسبت به حملات غافلگیر کننده اسرائیل به ایران بدون هماهنگی با کاخ سفید میگن. در اسرائیل بعضی از نشریات مثل جرسلن پست از تنهایی اسرائیل در این حملات احتمالی نوشتن و از تمایل دولت فعلی آمریکا برای کاهش نقشش در خاورمیانه. به نوشته این روزنامه، منزوی شدن اسرائیل در منطقه با شکل‌گیری نشست‌های مشترک میان کشورهای عربی در منطقه و تلاش‌های جمهوری اسلامی برای شکل‌گیری اتحادی علیه اسرائیل تشدید شده. در ماه‌های گذشته مقامات اسرائیلی بارها گفتند که بدون کمک متحدان غربیشون هم توانایی حملات به ایران رو دارند. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی، اینجا در استودیو با ماست. در سرخط خبرها فقط اشتباهی گفتم که تنها نخواهند ماند، تنها خواهند ماند. برسیم به این مقالات مختلفی که در نشریات مختلف وجود داره و این گمان زنی که شاید اسرائیل بدون هماهنگی با کاخ سفید دست به اقدامی نظامی علیه ایران بزنه. چقدر به نظرتون واقعا احتمال عملی داره؟ با درود به شما و مردم شجاع ایران، این احتمال بسیار بالا هست. به این دلیل عرض می‌کنم که ایالات متحده در حال حاضر علاقمندی به ایجاد یک نزاع نظامی در منطقه خلیج فارس و خاورمیانه نداره، به خاطر اینکه از تبعات اون بیخبره و نمیدونه که چه عواقبی براش در بر خواهد داشت. این از یک طرف. از طرف دیگه ما داریم کم کم به سمت انتخابات ریاست جمهوری امریکا نزدیک میشیم و کاندیداها دارن خودشون رو اعلام حضور میکنن و این برای دولت امریکا سخت خواهد بود که بیاد از یک طرف یک جنگی رو بخواد هماهنگی بکنه و از طرف دیگه نظریات مردم در داخل امریکا رو بخواد مدیریت بکنه. اما دولت اسرائیل هیچ زمانی این رو برای خودش پوشیده نگه نداشته که اگر موقعیتش وجود داشته باشه و اگر احساس بکنه که جمهوری اسلامی داره تعرضات بیشتری در منطقه انجام میده، به حملات یک جانبه دست بزنه. ضمناً ما میبینیم که جمهوری اسلامی هم کارهای تخریب کننده خودش از طریق سوریه و حزب الله لبنان رو بر علیه اسرائیل داره پیش میبره. همین قبل از شروع برنامه اشاره کردید به صحبت‌های دیشب جک سالیوان، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، که به شکلی گفته اگر برنامه هسته ایران از دست خارج بشه شاید ما هم جلوی اسرائیل رو نگیریم. دقیقاً. چقدر فکر می‌کنید که این احتمال وجود داره که با تغییرات سریعی که در منطقه داره اتفاق میفته، اونطوری که بعضیا دارن گمان زنی میکنن، اسرائیل بخواد یک غافلگیری رو در ایجاد بکنه اینجا در واشنگتن دی سی و دولت آمریکا هم در شرایطی قرار بگیری که نتونه حمایت نکنه از اسرائیل؟ این احتمالش بسیار بالاست، برای اینکه همونجوری که عرض کردم خدمتتون، آقای نتانیاهو اول و آخر همه صحبت‌هاش و مصاحبه‌ای هم که با شبکه ایران اینترنشنال داشت گفت که من اصلا برگشتم به مقام نخست وزیری برای اینکه بتونم با معضل جمهوری اسلامی مقابله بکنم. پس اگر ایشون موقعیتی به دست بیاره که بتونه این کار رو بکنه و در ضمن اون امریکا رو هم دستش رو توی پوست گردو بگذاره که راه فراری برای امریکا نذاشته باشه، حتما این کار رو خواهد کرد، برای اینکه به نظر خودش این یک میتونه ابقاء خودش و حزب خودش رو در اسرائیل بیشتر نگه داره و از اسرائیل به عنوان یک قهرمان منطقه‌ای هم یاد خواهد شد. میدونم که خیلی‌ها با شما در این مورد هم نظر هستن که اگر اسرائیلی‌ها حمله بکنن آمریکایی‌ها چاره‌ای نخواهند داشت به جز همراهی. اما فقط آمریکا نیستش که اونجا نقشی مهم داره، کشورهای دیگر منطقه هم هستن، عربستان سعودی، امارات، اردن. فکر می‌کنید در یک شرایط این چنینی احتمالی واکنش دیگر کشورهای منطقه چطوری؟ واکنش اونها بسیار سخت خواهد بود، برای اینکه ببینید اونا کسانی هستند که از تعرضات جمهوری اسلامی بهشون خطر وارد میشه. امریکا هزاران هزار کیلومتر دور هست و امریکا میتونه این را حتی بگه یا حتی صحبت این رو که ما حمایت از جنگ رو میکنیم داشته باشه، ولی کشورهای کوچک منطقه که از حمایت‌های نظامی امریکا هم برخوردار
نیستن یا بسیار کمتر از عربستان هستن برای بقای خودشون به دردسر خواهند افتاد و این برای اونها مشکل ساز خواهد بود که چگونه بتونن از یک طرف اون حس هماهنگی داخلی خودشون رو حفظ بکنن و از یک طرف دیگه با معضل جمهوری اسلامی بتونن کنار بیان. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو. همطور که اشاره شد، جک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید قرار روز شنبه برای گفتگو با رهبران عربستان سعودی به ریاض سفر کنه. سالیوان گفته واشنگتن در تلاش برای دستیابی به توافقی برای عادی‌سازی روابط میان دولت عربستان و اسرائیل. سفر سالیوان به ریاض در حالیه که از زمان سفر جو بایدن به عربستان سعودی در تابستان پارسال روابط واشنگتن و ریاض چندان گرم نبوده. سالیوان در صحبتاش به اینکه چه زمانی رئیس جمهوری آمریکا از رهبران اسرائیلی برای سفر به واشنگتن رسما دعوت میکنه اشاره‌ای نکرد. عادی‌سازی روابط بین اسرائیل و عربستان در جهت منافع ملی آمریکاست. در واقع دولت بایدن اولین قدم‌های اساسی رو برای نزدیک کردن این دو کشور انجام داده، از جمله تلاش برای بازگشایی حریم هوایی عربستان برای هواپیماهای غیرنظامی اسرائیلی. در نهایت بهبود همه‌جانبه روابط عربستان و اسرائیل از منافع ملی و امنیتی آمریکاست و ما از ابتدا در این باره بسیار شفاف بودیم. جک سالیوان که در مؤسسه واشنگتن برای سیاست خاور نزدیک صحبت می‌کرد، گفت دولت آمریکا همچنان بر پیدا کردن راه حل دیپلماتیک برای یک توافق هسته‌ای با ایران پایبنده. به گفته او، در صورت اقدام ایران برای ساخت بمب هسته‌ای، آمریکا آزادی عمل اسرائیل رو برای مقابله با اونها به رسمیت میشناسه. ما تمام اقدامات لازم رو انجام خواهیم داد تا اطمینان حاصل کنیم که ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا نمی‌کنه. در آخر هم موضوع اینه که ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه. اونا امروز سلاح هسته‌ای ندارن و هرگز نمیتونن داشته باشن. ما همچنان به ارسال پیام روشنی در مورد هزینه‌ها و عواقب زیاده روی کردن اونا ادامه خواهیم داد و در این حال برای دستیابی به یک توافق جامع هسته‌ای با ایران تلاش می‌کنیم. That puts Iran's nuclear program back in the box. آرش آرامش اقدام و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. چقدر حائز اهمیت می‌بینید این سفر آقای سالیوان رو به منطقه؟ خیلی مهمه. ایشون عملاً مهمترین مقام سیاست خارجی امنیت ملی در کاخ سفید هستن. یعنی شورای امنیت ملی که ایشون رئیسشه در کاخ سفید، در همون بخش غربی وست وینگ کاخ سفید، اونجا دفاترشون هست. درسته که بازوی اصلی سیاست خارجی مملکت وزارت خارجه است، ولی یک به قول معروف یک تفهیمی رو داریم، یک understanding کلی رو اگه بخوایم بگیم داریم. این هستش که رئیس جمهور سیاست گذاره، بعد از اینکه مشاوره میکنه با وزیر خارجه‌اش، مشاور امنیت ملیش، غیره و ذالک، بقیه کار فروش رو دارن. یعنی موقعی که تصمیم اصلی در کاخ سفید گرفته شد، وزیر خارجه به عنوان رئیس و رؤسای دیپلمات و دیپلماتین باید بره و این پیغام رئیس جمهور رو، حالا ممکنه باش موافق باشه یا مخالف باشه، بفروشه. حالا موقعی که یک کسی مثل مشاور امنیت ملی، میخوام بگم چند تا اسمم اینجا ذکر بکنم، ببینید مشاوران امنیت ملی در بعضی از برهه‌های آمریکا حتی از وزیر خارجه مهمتر بودن. الان اینطور نیستا، ولی بوده. مثلا زمانی که آقای سایرس ونس وزیر خارجه بود، همه برژینسکی یادشون میاد. وزیر خارجه دور اول آقای نیکسون، بنده خودم اسمش یادم رفته، ولی مشاور امنیت ملیش آقای کسینجر بود که بعدم شد وزیر امور خارجه. میایم همچون جلوتر می‌بینیم زمان مثلا دولت آقای بوش پدر، سپهبد اسکوکرافت خیلی نفوذ زیادی داشت، هرچند که وزیر خارجه اون زمان آقای آقای پرزیدنت بوش، اگه اشتباه نکنم جیمز بیکر بود، اون هم بالاخره یعنی طولایی داشت در سیاست خارجه. بستگی به رئیس جمهور دارد و بستگی به وزیر خارجه. در دوره‌های دیدیم که این مشاور امنیت ملی به خاطر قرابت فیزیکی نزدیک به رئیس جمهور داره، همون بغله، در خود کاخ سفید کار میکنه، عملا روز به روز ممکنه رئیس جمهور رو ببینه، با او بیشتر در سفرها باشه. و این نشنال سکیوریتی کانسل، شورای امنیت ملی، خب در اون نماینده‌هایی هستن از وزارت خارجه، از وزارتخانه امنیتی و اطلاعاتی، از قوای مسلح. درسته که از لحاظ تشکیلاتی آقای سالیوان هم رد و هم تراز یک وزیر نیست، ولی در اون در نظر داشته باشید رئیس کل کارکنان کاخ سفید هم تراز وزیر نیست، اما به رئیس جمهور خیلی نزدیک‌تره. حالا این همه این مقدمات رو گفتم که نشون میده که مسئله خاورمیانه و تحولات اخیرش و به خصوص تحولات عربستان سعودی، سالها محمد بن سلمان دست به یک سری اصلاحاتی زد، دست به یک سرکوب‌هایی هم زد.
دولت امریکا زمان آقای ترامپ بیشتر اوقات این قضیه رو باش مشکلی نداشتن. کلا دموکرات‌ها با این حکومت کنونی عربستان سعودی رابطه بالا و پایین داشتن، هرچند که همچون اسرائیل، البته به درجات خیلی پایین‌تر، ولی چون اسرائیل، سعودی یک متحد راهبردی برای ایالات متحده حساب میشه. حالا فهد رفت و عبدالله آمد، عبدالله رفت و سلمان آمد و غیر و ذالک، خیلی نباید در این اتحاد راهبردی تاثیر داشته باشه. اما ظهور چین، تحرکات جمهوری اسلامی و بعدم شاید خستگی عربستان سعودی از جنگ یمن، خستگی عربستان سعودی از این همه تنش و بالا و پایین در منطقه و خواسته اونها برای آوردن مسائل به یک راه مسترات مستقیم، هرچند به زمان با جمهوری اسلامی الان به نان و نمک شکستن و از اون طرف هم به زیر ارزم به حضور شما انتظار داشتن از اینکه جمهوری اسلامی به یک صلح پایدار پایبنده، هم اشتباه تاکتیکی به نظر من از طرف سعودی، هم اشتباه راهبردی. ایالات متحده اینجا 3 تا هدف رو دنبال میکنه. هدف اول، مطمئن بشه که جای پایی که در منطقه دارد حدوداً 70 سال هم دارد و برای این جای پای هم زر و بسیاری هم خون ریخته و بسیاری هم اونجا ساکریفایس کرده، ایثار کرده برای این به یک شبه از دست نره. دوم، مسئله جمهوری اسلامی هنوز مسئله است که برای ایالات متحده مهمه و برنامه هستش، ولی از اون بزرگتر، از جنگ بین قدرت‌های محلی و منطقه‌ای بگذریم، بزرگترین مشکل و بزرگترین آنچه که تهدید می‌کند ایالات متحده را هم از لحاظ اقتصادی، نظامی و سیاسی، رشد و نفوذ چین هست. حالا اگر چین بتواند با رشد اقتصادیش و کمک گرفتن از بازوی زخم خورده نظامی روس‌ها و همینطور موشتاندن کشورهای مثل جمهوری اسلامی در منطقه استفاده می‌کند، به نظر من ایالات متحده اونجا هستش که هم مطمئنینش رو دل امنی بدهد و همین که مطمئن بشه که اون به قول معروف اینترست های اون منافع مهم و راهبردی که در منطقه دارد هنوز محفوظ بمونن. چقدر فکر می‌کنید این بی‌محلی، یا حالا نگم بی‌محلی، کم محلی ایالات متحده به عربستان سعودی در این چند سال اخیر به خصوص در دولت آقای بایدن هزینه‌های اضافی براش آورد؟ مثلا اشاره کرد به بحث چین. آمریکا شاید فکر کرد از خاورمیانه کمی دور بشه، بره به سمت آسیا و چین، ولی چین آمد به خاورمیانه، رابطه نزدیکی که الان با عربستان سعودی داره. جمهوری اسلامی داره توافق میکنه با عربستان سعودی. چقدر فکر میکنید که این کم محلی هزینه رو اتفاقا بیشتر کرد برای واشنگتن؟ شما در عرصه دیپلماسی میگن دوستاتو نزدیکتر نگهدار، دوستاتو نزدیک نگهدار، دشمناتو ولی نزدیکتر. دوم، در عرصه دیپلماسی، در عرصه کلا امنیت ملی، شما دوست دائم ندارید. این حرفی که سالهای سال این به قول در این عرصه ریل پلیتیک زدن، شما دوست دائم ندارید ولی منافع دائم دارید. خب این منافع کشورهای مثل ایالات متحده و متحدینش در منطقه تا حالا بر سر چند چیز، یکیش ثبات، یکیش عرضه و تقاضای قابل قبول و معقول انرژی، نکته آخرش جلوگیری از اسلام افراطی افسار گسیخته. اینها از منافعی بود که کشورهای مثل ایالات متحده عربستان، اردن، اسرائیل همه تا یه حدی بالاخره برای منافع خودشون به اون پایبند هستند. من ظهور چین رو الان اونطور نمیبینم که آمده جای پای آمریکا در منطقه گرفته، اصلا و ابدا اینطور نیست، ولی بالاخره از حالا باید اون رو در نطفه خفه کرد. یعنی نمیگم که منظورم تحرک نظامی نیست، منظور اینه که درسته که الان اون نفوذی که ایالات متحده از قاهره و بیروت و ارزم بزرگ شما مثلا عمان داره تا پایتخت‌های مختلف عربی، همچون چیزی اصلا و ابدا نیست نفوذ چین. اما این دلیل نمیشه که 10 سال بعدم اینطور نباشه، 20 سال بعدم اینطور نباشه. ایالات متحده کار درستی کرد. بله، آینده نظامی و اقتصادی دنیا در منطقه خاورمیانه و آب‌های اقیانوس هند آرام رقم خواهد خورد. ولی این دلیل نمیشه که جاهای دیگر ما جا خالی بدیم. به نظر من اون پیوت تو ایجای آقای اوباما درست، اما چند درصدی هم غلط بود. رابطه خیلی خوب نداشتن هم گهگاهی با متحدین همینه. سوال اینجاست دشمن بزرگ و اصلی کی است؟ بعضی موقع هم در سیاست راهبردی کلان آدم دشکار مشکل میشه که مثلا دهه 80 دشمن اصلی اتحاد جماهیر شوروی بود. ایالات متحده آمد به بسیاری اسلحه داد، بسیاری کمک کرد، بعدا همونها برای خود ایالات متحده مشکل ساز شدن. ما الان در منطقه بزرگترین مشکل جمهوری اسلامی است، بیت خامنه‌ای است و تحرکات سپاه پاسداران. به خاطر ما باید رابطه نزدیکتری رو هم با اورشلیم، هم با ریاض، هم از دوحه گرفته تا منامه که بالاخره پایگاه‌های بزرگ نظامی ایالات متحده هستن حفظ می‌کردیم. اینطور نیست که آقای بایدن و تیمشون دشمن
کشورهای عرب خلیج فارس باشن، نه خیر. ولی به نظر من باید انتظارات خود رو معقول‌تر داشته باشیم. چرا؟ چون دموکراتیزه کردن مثلا ریاض یا منامه یا بحرین از لیست اولویت‌های شاید چند دهم ایالات متحده است. ثبات منطقه و جلوگیری از تحرکات مخرب و تحرکات مخربتر جمهوری اسلامی در منطقه باید هدف اصلی ایالات متحده و متحدینش باشه. احتمالاً یکی از دلایلش هم همین هستش که آقای سالیوان عازم منطقه است. ممنونم از شمارش آرامش اقدام و کارشناس امنیت ملی. بلومبرگ گزارش داده آمریکا متحدانش رو در خاورمیانه متقاعد میکنه شناورهای بدون سرنشین بیشتری رو در اطراف شبه جزیره عربستان مستقر کنن. هدف این کار تقویت توان تشخیص تهدید کشورهای مثل ایران و محافظت از راههای آبی خوانده شده. فرماندهی ناوگان پنجم نیروی دریایی آمریکا مستقر در بحرین گفته به دنبال استقرار بیش از 100 شناور بدون سرنشین تا پایان تابستونه. به گزارش بلومبرگ شناور بدون سرنشین برای مأموریت‌های تشخیص خطر و تامین امنیت مغروم به صرفه و کارآمد. بحرین و کویت اعلام کردند به دنبال خرید این شناورها هستند. این خبر در حالیه که جمهوری اسلامی اخیراً در کمتر از یک هفته 2 نفتکش رو در آب‌های عمان و تنگه هرمز توقیف کرد. حسین آریان تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ماست. آقای آریان، چقدر واقعاً این شهپادها یا این شناورهای بدون سرنشین در منطقه میتونن اون نیازهایی رو که کشورهای منطقه برای حفظ امنیتشون در مقابل تهدیدات احتمالی جمهوری اسلامی دارن برطرف کنه؟ خب آمریکا داره تلاش خودش میکنه. ببینید برای اولین بار در تاریخ به حساب نیروی دریایی آمریکا یک تاسک فورس، یک نیروی رزمی به نام نیروی رزمی 59 تشکیل شد حدود 20 ماه پیش با 50 شناور بدون سرنشین. حالا میخواد این تعداد رو به 100 فروند برسونه. این به حساب شناورهای بدون سرنشین یه تلفیقی است از سامانه‌های بدون سرنشین و هوش مصنوعی. این میتونه بسیار کمک بکنه به شناورهای دیگه و اجرای عملیات. 2 مرکز برای این تعیین شده. یه مرکزش در بحرین که یه ناخدایی که آمریکایی رئیسش هست، رئیس این در واقع تاسک فورس نیروی رزمی، و یه مرکزش هم در بندر عقبه است، تنها بندر اردن در خلیج عقبه. اینها کارهایی رو که میتونه انجام بده چه کارهایی است، چه کمک‌هایی میتونه بکنه؟ یکی در عرصه نظامی این شناورها پایش است، نظارت شناسایی هست، عملیات تهاجمی است، ممانعت از دسترسی دشمن به آبهای خودی است، سی دنایل، عملیات ضد زیر دریایی است، حتی مینیابی و مینروبی هست. اینها میتونه کارهایی باشه و مأموریت‌هایی باشه که از طریق این نیروی رزمی 59 بتونه انجام بده و هدف هم همینطور که گفتین اینی که بتونه جلوی عملیات و خرابکاری‌ها یا عملیات تهاجمی جمهوری اسلامی رو در آبهای خلیج فارس، دریای عمان، تنگه باب المندب و همینطور دریای سرخ بگیره. به نظر نمیاد در مقایسه با مثلا با پهپادها اونقدر توان عملیاتی نظامی داشته باشه، بیشتر کار جاسوسی و وارسی و نظارت و این هست اگر اشتباه نکنم. درست میگم؟ به همین صورت هست فعلا در حال حاضر، ولی به هر حال آمریکا که واقعا پیش قدم هست در این کار و در واقع داره یک آزمایشی رو هم انجام میده با این نیروی رزمی 59. برنامه بسیار وسیع داره، یعنی آژانسی به اسم دارپا که در واقع وابسته به وزارت دفاع است، داره در مورد توسعه و گسترش شناورهای بدون سرنشین برنامه‌های مختلفی داره که در گونه‌های مختلف، اندازه‌های مختلف، با توانایی‌های مختلف و واگذاری مأموریت‌های مختلف اینا رو توسعه بده. ولی در عین حال باید این رو هم در نظر بگیریم که آمریکا ضمن اینکه این نیروی رزمی 59 رو راه انداخته، گاهی اوقات ما فراموش میکنیم آمریکا در سپتامبر 2009 با 8 کشور یک ساختار امنیت دریانوردی بین‌المللی درست کرد که کماکان فعاله.
و محل فعالیتش هم در خلیج فارس، دریای عمان، باب‌المندب، دریای سرخه. اضافه بر این، خیلی پیشتر از این، آمریکا نیروهای دریایی مشترک رو درست کرده با 32 عضو از کشورهای مختلف. 4 تا نیروی رزمی دارن که 2 نیروی رزمی این ویژه خلیج فارس است و دریای سرخ، یعنی نیروی رزمی 152 153. یعنی یک گستره از تمهیدات آمریکا قائل شده در منطقه که بتونه مثلا امنیت به حساب خطوط مواصلات دریایی رو به وجود بیاره، به ویژه این خطی که از خلیج فارس میره به باب‌المندب و دریای سرخ، کانال سوئز به طرف اروپا. ولی در عین این کارها باز جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران همینطور که در عمل دیدیم میتونه یک سری عملیات رو انجام بده. کار بسیار مشکلی جلوی روی آمریکاست. ممنونم از شما حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل. نیروی هوایی آمریکا برای توسعه ناوگانی از آنچه جنگنده‌های همکار نامیده شده در حال آزمایش هوش مصنوعی روی پهپادهای MQ-20 اونجر در مانورهای رزمی. پهپادهای همکار به طور خودکار توسط هوش مصنوعی یا توسط خلبان جنگنده همکار کنترل میشن و میتونن مأموریت‌های مثل نبرد هوا به هوا، حمله هوا به زمین و جمع‌آوری اطلاعات رو انجام بدن. تعداد هواگردهای رزمی آمریکا در حال کمتر شدن و نیروی هوایی آمریکا میخواد در این برنامه با ادغام جنگنده‌های همکار با جنگنده‌های با سرنشین و بدون سرنشین به این مشکل رسیدگی کنه. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن با ماست. چقدر این وضعیت توان نظامی هوایی آمریکا رو میتونه تغییر بده؟ خیلی میتونه تغییر بده. آمریکا الان در وارد عصری شده که دوباره باید با یک قدرت هم قد و قواره خودش رقابت بکنه. به خصوص صحبت از چین دارم میکنم و در عین حال زمانی هستش که آمریکا هم تو که اشاره کردین ناوگان هواپیمای جنگندش از خیلی کم شده. زمان دهه 80 میلادی حدود بیش از 4000 هواپیمای جنگنده داشته آمریکا، الان کمی بیش از 1000 هواپیمای جنگنده داره که تازه همش هم عملیاتی در هر زمان نیستن. در عین حال قیمت هواپیماهای نسل پنجم جنگنده آمریکایی خیلی سر به فلک کشیده، یعنی F-35 چیزی بین 70 بیش از 70 میلیون دلار تا 110 میلیون دلار قیمتشه. در این شرایط که آمریکا باید از نظر نه تنها از نظر کیفی بلکه از لحاظ کمی هم باید به سطح قدرتی مثل چین برسه که به سرعت داره تعداد تجهیزات نظامی خودش از جمله هواپیمای جنگنده‌اش رو زیاد میکنه، به فکر این افتاده که یه پروژه‌ای رو شروع بکنه. در چند سالی است روی این پروژه نیروی هوایی کار میکنه، اسم سایبورگ، که چند تا کانسپت و چند تا مفهوم رو دارن روش کار میکنن که همین MQ-20 اونجر هم یکیش هست، MQ-28 گوست بت هست، MQ-58 والکری هم هست که در حقیقت اینا درون های پنهانکاری هستن که با ابعاد کوچک ساخته میشن، خیلی ارزونتر از هواپیماهای جنگنده گرون قیمت میتونن باشن. یعنی مثلا یه MQ-58 میتونه اگر به تعداد زیاد تولید بشه حد اکثر 2 میلیون دلار قیمتش باشه، یعنی قابل مقایسه نیست. در این حال میتونن کارایی‌های خیلی زیادی داشته باشن، یعنی در کنار هواپیماهای جنگنده پرواز میکنن، کنترلشون به صورت هوش مصنوعی در حقیقت با خود اون هواپیما بدون سرنشین هست، یعنی بار کاری خلبان هواپیمای سرنشین دار رو اضافه نمی‌کنن، ولی اون خلبان هواپیما هستش که در نهایت تشخیص میده، هدف رو تعیین میکنه و به قول معروف واگذار میکنه به این همکاراشون، همکارای بدون سرنشینشون و اونا میرن دنبال رسیدن به هدف. حالا درگیری هوا به هوا هست، بمباران یک هدف هست، شناسایی هستش، یا اینکه خودشون رو در حقیقت به عنوان سپر بلای این هواپیمای جنگنده قرار میدن. یعنی مأموریت‌های بسیار زیادی و با هوش مصنوعی با سرعت پردازش خیلی بالا بدون اشتباه و بدون اینکه ترس به خودشون راه بدن و میتونن انجام بدن. و در بدترین حالت هم خود پرنده است که آسیب می‌بینه دیگه، چون سرنشینی نداره. به نظر میاد که آینده آسمان‌ها همین شکلی خواهد بود، فقط آمریکا نیست، اینطور نیست؟ به نظر میرسه که همینطور هست، برای اینکه هزینه آموزش خلبان داره خیلی بالا میره و خیلی شاید بشه گفت که تعداد افرادی هم که
داوطلب میشن در نیروی هوایی خدمت بکنن با توجه به اینکه شرکت هواپیمایی بهشون بیشتر حقوق میدن کمتر هست. این مشکلاتی است که نیروهای هوایی باش دارن گریبانگیر میشن. به هر حال ریسک درگیری ها در شرایط بسیار سخت هم هست. مثلا اگر نیروی هوایی اسرائیل یه هواپیمای جنگنده با یه تعدادی از این لویال وینگمن ها به قول معروف بفرستن رو آسمان ایران برای بمباران اهداف هسته‌ای، خیلی ریسک کمتری، خطر کمتری متوجه خلباناشون هست تا اینکه بخوان همین هواپیما سرنشین دار باشن. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی، اینجا در استودیوی ما در واشنگتن دی سی. شرکت ناشناخته هندی گاتیک با خرید نفت ارزان قیمت روسی و تبدیلش به سوخت‌های تصفیه شده و فروش اون به اروپا در کمتر از یک سال به یکی از بزرگترین صاحبان کشتی در جهان تبدیل شده. شرکت تحلیل داده انرژی کپلر گفته قبل از جنگ اوکراین روسیه کمتر از 1% نفت خام هند رو تامین می‌کرد که در حال حاضر این رقم به حدود 30% بیشتر شده. شرکت کشتیرانی گاتیک 2 سال پیش فقط 2 تانکر در اختیار داشت و بعد از قرارداد با روسنفت، شرکت نفت روسیه وابسته به دولت روسیه، حالا حداقل دارای 58 کشتیه و ارزش این شرکت به حدود 1.6 میلیارد دلار رسیده. به گفته کپلر واردات نفت این شرکت هندی از روسیه احتمالاً بیشتر از 83 میلیون بشکه‌ایه که به شکل رسمی ثبت شده. مهدی مصلحی، کارشناس بازار نفت از لندن، با ماساق مصلحی، این چه تحریمی است که غربی‌ها میذارن اگر قرار هندی‌ها نفت رو وارد بکنن و بعد با تغییر نام دوباره بفروشن به اروپایی‌ها؟ با درود به شما و مردم سپاهخواسته ایران زمین. وارد قضیه اینه که در این مورد مشخص اتفاقا من قبل از این تماس با دوستان اروپاییم که قبلها از نفت روسی رو می‌خریدن با اینها تماس گرفتم. اینها میگفتن که شرکت‌های روسی همون فروشنده‌های قبل رو نگه داشتن ولی آمدن از تاکتیک‌های تقریبا شبیه جمهوری اسلامی استفاده می‌کنن. یعنی اگر در نظر داشته باشین جمهوری اسلامی میاد شرکت‌های واسطه‌ای در فرض کنید امارات، در کره جنوبی یا سنگاپور و مالزی اینها احداث می‌کرد و اینها خرید رو نفت رو می‌گرفتن و با تغییراتی که میدادن به جای مختلف سعی میکردن بفروشن. ولی خب شرکت‌های روسی سرمایه خیلی وسیع‌تری دارن، مثل شرکت روسنفت همونطوری که گفتید. واقعا اون شرکت گاتیک شیپ منیجمنت اساساً در بورسش نبود، شاید در سال 2021 حدوداً $100,000 کل سرمایه‌اش بود، چون 2 تا تانکر بسیار بسیار قدیمی مواد شیمیایی داشتش که اینها رو داشتید از اینا استفاده میکرد. شما حسابشو کنید فقط سرمایه شرکتی مثل روسنفت روسی میتونه بره پشت اینها و این رو تبدیل بکنه به یکی از بزرگترین شرکت‌های حمل و نقل نفتی. ولی یک نکته رو باید در نظر بگیرید که ببینید گاز و یا برق اینها شناسنامه ندارن، به دلیل اینکه شما نمیتونید وقتی که برق یا 240 ولت یا 110 ولت شما نمیتونید بگید این برق هلندیه یا برق انگلیسیه. گاز هم به همین صورت. ولی نفت شناسنامه داره، یعنی مشخصه اون مشخصات و کاراکتری که نفت خام هستش کاملا مشخص هستش که از کجا آمده و برای همین هم هستش که اون پالایشگاه میدونن که دارن اون کاراکتر نفت خام رو میخرن و برای همین آمادگی رو دارن یا کاتالیست های لازم رو خواهند داشت. ولی کاری که این شرکت گاتیک میکنه میاد تا یه حدی 2 تا واقعیتش کار انجام میده. یکی این که خب این تغییراتی در اون مشخصه بازاریش میگذاره و این رو سعی میکنه به بعضی بازارها بفروشه. از طرف دیگه یه مقداری نفت رو از کشورهای آفریقایی میخره و اینها رو بلند میکنه و به این ترتیب کاراکتر این نفت به هم میخوره و در این مورد هستش که پالایشگاه‌ها مشکل دارن در این مورد. برای همین هم هستش همین دوستان اروپایی ما میگفتن که حتی مشخصا اخیراً یک سری شرکت‌هایی بودن که به هر حال نحوی مشکوک بس می‌شدن به شرکت روسی، سعی کردن که یک پالایشگاه رو مثلا در اسپانیا بگیرن که این پالایشگاه زیاد شکایت نکنن از اینکه کاراکتر نفت مشخص نیست. ولی ببینید این که شرکت روسنفت میره باشه، البته خب مشخص نیست، کاملا پنهانی این کارو کرده که 58 تانکر بزرگ خریده که الان سرمایه چیزی در حدود 1.6 بیلیون
دلار هستش که واقعا بسیار بسیار خیره کننده است و اینها رو نیامده حتی اجاره کنه، اومده خریده، چون اگه موقعی که اجاره بکنه به هر حال اون صاحب کشتی میتونه سوالاتی بکنه، ولی این اومدن دست پر اومدن و کشتی ها رو خریدن. این یک بخشه. ولی از اون طرف چرا فرض بکنید که امریکا تا یه حدی چشمشو میبنده تو اینجا؟ چون به دلیل مشکلات یا بالا بودن قیمت سوخت در فرض بکنید پمپ بنزین‌های امریکا، این فشار خیلی زیادی به دولت بایدن هستش و اینجا سعی میکنه که به این ترتیب چشمشو ببنده، بذاره تا یه حدی انجام بشه، ولی بگه که ما با خبر نیستیم. ولی در صورتی که اگر من و شما با خبر باشیم، مطمئناً که تصمیم گیرنده‌های امریکایی حتما با خبر هستن. بازار نفت از لندن. متشکرم. فردا شنبه همزمان با تاجگذاری چارلز سوم پادشاه جدید بریتانیا قرار همسرش هم در کلیسای وستمینستر در لندن تاجگذاری کنه. اما تاج ملکه جدید بریتانیا در این دوره کمی حاشیه‌ساز شده. پیام دریابی نگاهی کرده به موضوع تاج ملکه جدید بریتانیا. کامیلا روزماری ملکه جدید بریتانیا با نقشی متفاوت از ملکه الیزابت دوم که سال پیش از دنیا رفت. کامیلا قرار است روز 16 اردیبهشت همزمان با تاجگذاری چارلز سوم پادشاه جدید بریتانیا به عنوان ملکه همنشین تاجگذاری کند. اما موضوع انتخاب تاج او در این دوره کمی چالش برانگیز شده. طبق رسوم خانواده سلطنتی معمولاً برای ملکه همنشین تاجی مخصوص طراحی می شود. اما این دوره به علت مشکلات اقتصادی بریتانیا و نارضایتی‌های عمومی مردم تصمیم بر این شد که کامیلا یکی از تاج‌های سابق ملکه‌های بریتانیا را بر سر بگذارد. در بین تاج‌ها انتخاب او تاج ملکه مری، مادر بزرگ ملکه سابق بریتانیا است. بعد از سال 1902 نقطه مشترک طراحی تاج‌های ملکه‌های بریتانیا استفاده از یک الماس گرانبها در آن هست. الماس 106 قیراطی به نام الماس کوه نور. خانواده سلطنتی اعلام کردند در این دوره از الماس کوه نور بر روی تاج کامیلا استفاده نمی کنند. از پیشینه کشف این الماس اطلاعات زیادی وجود ندارد، اما بر اساس اسناد تاریخی این الماس برای اولین بار در ساخت تخت طاووس استفاده شد. تختی جواهر نشان که در قرن 17 میلادی برای شاه جهان پادشاه گورکانی هند ساخته شد. پس از حمله نادرشاه افشار به هند و شکست پادشاه هند در نبرد کارنال، این تخت به همراه میزان زیادی از جواهرات به عنوان غنایم جنگی از هند به ایران آورده شد. نادرشاه این الماس را از تخت جدا و به عنوان بازوبند مورد استفاده قرار داد. پس از مرگ نادر این الماس به افغانستان و پس از جنگ‌های بسیار بین پادشاهان افغانستان و هند دوباره به هند بازگشت، این بار توسط رانجیت سینگ پادشاه پنجاب. حالا الماس کوه نور نماد قدرت هند و پادشاه رانجیت سینگ شده بود، موضوعی که خیلی خوشایند انگلیسی‌ها و کمپانی هند شرقیشان نبود. دست پیدا کردن به این الماس برای انگلیسی‌ها در نقش تصرف و استعمار هند بود. مرگ رانجیت سینگ و جانشینی پسر 5 ساله او دولیپ سینگ این فرصت را برای انگلیسی‌ها فراهم آورد. دولیپ سینگ در پی شکست ارتش سیک‌ها از انگلیس بر اساس معاهده لاهور الماس کوه نور را به انگلیسی‌ها تسلیم کرد. الماس کوه نور بعد از قرن‌ها سفر به شهرهای مختلف دنیا به بریتانیا و ملکه ویکتوریا رسید. پس از مرگ ملکه ویکتوریا قرار شد برای اولین بار از این الماس در تاج ملکه الکساندرا در سال 1902 استفاده شود، موضوعی که از آن پس به عنوان یک رسم در ساخت تاج‌های ملکه‌های بریتانیا باقی ماند. رسمی که خانواده سلطنتی بریتانیا تصمیم گرفته پس از 120 سال آن را کنار بگذارد. پیام دریابی، لندن. امسال اقتباس سینمایی از رمان پرفروش لولیتا خانی در تهران نوشته آذر نفیسی به جشنواره فیلم کن عرضه میشه. ایران ریکلیس کارگردان تحسین شده این فیلم رو با بازیگری گلشیفته فراهانی و زر امیر ابراهیمی کارگردانی میکنه.
لولیتا خانی در تهران محصول مشترک ایتالیا و اسرائیل که در ایتالیا فیلم برداری شده و الان در مرحله پس از تولید قرار داره. مرداد قاسمفر همکارم اینجا در استودیو با ماست. فیلم که هنوز در اکران عمومی نیست که ما ببینیم، ولی داستان لولیتا خانی در تهران رو برامون تعریف بکن که بدونیم در انتظار چه میتونیم باشیم. ببین این رمان در واقع یک جورایی میشه گفت که بخشی از زندگی خود خانم آذر نفیسی رو در بر میگیره. خانم آذر نفیسی سال 57 بعد از انقلاب از خارج کشور برمیگرده، داشت اونجا دانشجو بوده، رشته زبان انگلیسی میخونده، برمیگرده ایران و هم در انقلاب شرکت میکنه، همین که به نوعی در واقع به عنوان استاد دانشگاه زبان انگلیسی تدریس میکنه. اما با جریان انقلاب فرهنگی ایشون اخراج میشه. بعد از انقلاب فرهنگی دوباره به دانشگاه برمیگرده. مجموعاً 18 سال ایشون در ایران زندگی کردن تا سال 1997 و بعد از اون مهاجرت کردن. در زمانی که در سال در واقع 74 تا 76 این 2 سال که ایشون استعفا داده بود، سال 74 استعفا میده و 2 سال در ایران بدون شغل میمونه، یک کارگاه ادبی برقرار میکنه و اونجا در واقع چند تا 7 از دانشجویان سابقش رو که همشون هم دختر بودن، زن بودن، اینها رو انتخاب میکنه و اونجا چند تا اثر ادبی رو بررسی میکنن، یعنی یک کارگاهی برای مرور و برخوانی آثار ادبی. این جانمایه اصلی این رمان هست که در چند فصل آثار ادبی مثلا مثل گتسبی بزرگوار فیتزجرالد یا مثلا لولیتا خانی نابوکوف یا مثلا بس این در واقع یه جوری تاثیر گرفته از خود اون لولیتای اصلی نابوکوف. ایده این کار خیلی درخشانه و اونم اینطوریه که این آثار رو که 4 تا اثر اصلی از هنری جیمز و جین آستین و نابوکوف و اینها هست، اینها رو مرکز کار قرار میده و در خلال برخوانی این اثر یک جورایی برمیگرده به متنی که ایران هست. جنگ، سرکوب‌ها، زندانی شدن‌ها، اعدام‌ها و حجاب، مسئله حجاب به خصوص، مقاومت زنان و مثلا در لولیتا خانی، در بخش لولیتا که بخش اولش هم در واقع بخش دومی فصل دومش هست، صحبتی که اونجا وجود داره در واقع یک جور تشابه ایجاد میکنه، چون میدونیم که لولیتا داستان یک مرد سن بالاست که با یک دختر بچه‌ای در واقع راه میفته به صورت جاده‌ای و یک سری سوء استفاده‌ای هم بین اینها خود اون فیلم آمریکاییش هم خیلی جنجالی بود، خیلی جنجالی بود و حتی بر نمایش هم مشکل داشت. این در واقع در این برخوانی یا بازخوانی، من عمدن کلمه برخوانی رو به کار میبرم چون نه نقده نه بازخوانی، یک جورایی در واقع میگه که جمهوری اسلامی نقش هملت، همون مردی که در لولیتا هست و از لولیتا سوء استفاده میکنه، رو نسبت به جامعه ایرانی داره ایفا میکنه. سوء استفاده، مرد سالاری و در واقع در یک فضای مالی خولیایی در ارتباط با جامعه، یعنی یک قربانی داره به نام زنان ایرانی یا کلا جامعه ایرانی و خودش در یک وضعیت نابرابر داره خودش رو مدام داره تحمیل میکنه و غیر حتی قانونی، غیر اخلاقی. از نظر زمانبندی هم زمان خوبیه واسه پخش چنین فیلمی. در حال حاضر بسیار خوبه. اتفاقا جریان مسئله خیزش ملی ایران در سال گذشته که یک ماهیت زنانه هم در بخشای زیادی یا انتظارات زنانه هم، خواستهای زنان ایران رو هم نمایندگی میکرد، یه بخشایش واقعا الان شرایط مناسبی است و بهترین زمانه که این بیاد به بازار. و همینطور ستاره‌هایی که انتخاب کردن براش، ستاره‌اش بسیار خوبن. گلشیفته فراهانی، رز امیر ابراهیمی و زر امیر ابراهیمی، احسنت، و چند تا بازیگر دیگه داره که اینها در واقع نقشه اصلی دارن. خود گلشیفته نقش خانم آذر نفیسی رو در اینجا داره، نقش استاد رو داره، بقیه هم دانشجویان هستن که گرد او هستن. کارگردانش هم یک کارگردان خوب اسرائیلی، تحسین شده است. کاراش در چند تا جشنواره در واقع جوایز مختلفی برده و به نظرم که در فیلمی است که باید دید و بسیار قابل توجه
خواهد بود. احتمالاً یعنی هم داستان فیلم داستان جالب و جنجالی هست، هم کارگردان بالاخره اسرائیلی تبار احتمالاً در ایران هم کلی سر و صدا خواهد کرد. حتماً، به خصوص که خود اثرم که به زبان فارسی به صورت رسمی ترجمه نشده، من نمیدونم اصلا ترجمه از فارسی به فارسی ازش داریم یا نه. ولی اینجا یکی از پرفروش‌ترین ها دست کم برای سالها بوده. سالها پرفروش بود. هم موقع هم تحسین‌های بسیار زیادی شد از طرف نویسندگان بزرگ آمریکایی و کانادایی. این اثر تحسین شده بارها به عنوان یک اثر الهام بخش دربارش صحبت شده. شاید برای ما که این رو زندگی کردیم در دهه 60 و 70 و بقیه‌اش، شاید حرف تازه‌ای اونجا نباشه، فقط یادآوری رنج‌های ملی ما باشه، ولی برای خواننده و بیننده غیر ایرانی این بی‌نهایت در واقع جذابه و یک پنجره‌ای رو باز میکنه به یک جهانی که خیلی جاها در واقع ندیده، نشنیده، در موردش نخونده. مشتاقانه منتظرم که فیلمو فرصتی پیدا بکنیم تا ببینیم. از خود خانم نفیسی هم اتفاقا امروز دعوت کردیم، وعده داد که میاد در آستانه احتمالاً انتشار فیلم و البته امیدوارم که ستاره‌های فیلم رو هم بتونیم در برنامه داشته باشیم. ممنونم از تو مهرداد اینجا در استودیو با ما. و ممنونم از شما که برنامه 24 امشب رو هم همراهی کردید. احتمالاً در جریان هستید. در طول برنامه هم گفتیم شنبه مراسم تاجگذاری در بریتانیا برای پادشاه جدید این کشور در جریان خواهد بود. تصاویر زنده رو می‌بینید از کاخ باکینگهام در مرکز لندن، جایی که هماهنگی‌ها بین نیروهای امنیتی، رسانه‌ها و کاخ در جریان برای مراسمی که بسیار تاریخی خواهد بود برای به خصوص مردمان آن جزیره. اینجا در ایران اینترنشنال هم ما پوشش ویژه‌ای خواهیم داشت از مراسم تاجگذاری پادشاه چارلز سوم و همینطور همسرش کامیلا. برنامه رو با همین تصاویر زنده از کاخ باکینگهام در مرکز لندن به پایان می‌بریم.